subtitle so you don't miss a word. یه چیزی که فهمیدم و خودم خیلی ترسونه اینه که خطرناکترین آدم زندگیت نه دوستته، نه خانوادته، نه حتی دشمنه. خودتی، خودت. نه اون نسخه که همه میبینن، نه نسخه که مؤدبه، کنترل شده است، خوبه. اون یکی بودتو میگم، بود تاریکه که حتی خودت هم ازش نمیدونی. تا حالا شده وقتی که کنترلت از دست میدی بگی من چرا این کارو کردم؟ چرا این حرفو زدم؟ شده دیگه، بر همه پیش اومده. یا اصلا یه فکر اومده تو ذهنت که حتی از گفتنش خجالت میکشی و این اون لحظه است که نیمه تاریک وجودت بیدار میشه. و ترسناکترین بخش اینه که اون بود همیشه تو وجودت بوده، فقط تا الان فرصت دیده شدن نداشتم. کتابی که قرار داره درباره‌اش صحبت کنی نیمه تاریک وجوده که نویسندش دبی وارده، اما این موضوع خیلی قبل‌تر مطرح شده بود. در دهه 90 کارل گوستاو یونگ مطرح شده بود که اون میگه انسان اون چیزی نیست که نشون میده، یه بخش داره. اگر تو نشناسیش میتونه کنترلت کنه. و این کتاب دقیقا درباره همینه. نیمه تاریک یا شادو. تا اون چیزی که گفتی من نیستم، اما دقیقا خودت هستی. خودت هم میدونی. هر وقتی که سرکوبش کردی نخواستی ببینیش، همین حسا جمع میشن مثل حسادت، ترس، خشم، غم یا میل به قدرت. و تو الان فکر می‌کنی اینا رو نداری. نمیشه آدم اینا رو نداشته باشه. مگه رباته؟ همه آدما دارن، فقط پنهونشون کردن. و هر چیزی که پنهون باشه قوی تر از اون چه فکرش کنی برمیگرده تو زندگی. از بچه که مامان گفتن این خوبه این بده، بچه خوب نباید این کارو کنه، اگر این کارو کنی دوستت دارم. و به خاطر همینه ما یاد گرفتیم بخشایی از خودمون رو حذف کنیم به خاطر اینکه دیگران ما رو دوست داشته باشن. اما نمیدونستیم مهم اینه که ما خودمون رو دوست داشته باشیم. به خاطر همینه تو یه نسخه ساختی که بقیه دوست داشته باشن، پذیرفته بشی، اما اون نسخه کامل نیست. تو هر بار تو هر موقعیت خودتو سانسور کردی یه دیگه از وجودتو داری به سایه. سایه ها هیچ وقت ساکت نمیمونن. شده برای شما بی دلیل عصبی میشین، پرخاشگر میشین، اصلا یک واکنش شدید کنترل رو از دست میدی. یا وقتی که از یه نفر به شدت بدت میاد. حالا من اینو داستانش رو برای شما بگم اینه که وقتی شما از یه نفر به شدت بدت میاد بیشتر وقتا اون چیزی که تو میخواستی بشی و نشدی اون طرف شده. به خاطر همینه شما ازش بدت میاد، چون اون چیزی میخواستی نشد و اون طرف شد. و اگر تو کنترلش رو به دست نگیری زودتر چی فکرشو میکنی سنی که تو نبود میکنی. برای شما پیش اومده یه مدل آدم خاص وارد زندگی بشن و برن؟ این اصلا تصادفی نیست. میدونستین که داره سایه انتخاب میکنه؟ همین رو شما میگین چرا؟ به خاطر اینکه ما جذب چیزایی میشیم که درونمون حل نشده، جوابی برش پیدا نکردیم. برای همینه بعضی رابطه هی تکرار میشن ببینید که اصلا خودمون بفهمیم. شما مثلا توجه میخوای، محبت میخوای، تایید میخوای. دقیقاً بعد تاریک سایه ها دارن دنبال اون آدمو میگردن. به خاطر همینه که میگن باید درونتون حل بشه. اگر سایه‌تو نشناسی یا سرکوبش کنی یه روز منفجر میشه. و دقیقاً همون لحظه که کنترل از دست میدی حتی خودت هم نمیشناسی و پیش خود میگی اصلا من چرا این واکنش نشون دادم؟ اصلا چه اتفاقی افتاد؟ کنترلم از دست دادم. یه بحث کوچیک بود اما خودت بودی، اون نسخه تاریکت. و بدتر از اینا هی مدام تکرار میشه و تا بفهمی مشکل سایه ها چیه و اگر نفهمی نابودت میکنه به همین راحتی. سایه ها دشمنتون نیستن.
میدونستین جالب ترین بخش اینه که اونا منبع قدرتن، منبع انرژی هن؟ اگر بشناسینشون باید تبدیل کنیم به قدرت. خشم تبدیل میشه به انگیزه و همینطور کنترل تبدیل میشه به تمرکز و اینا همه چی بستگی داره به خودت که بشناسیش. مشکل از کجا؟ از چه حسی سرچشمه میگیره؟ آره. و میدونستین آدمای قدرتمند این حسشون رو سرکوب نمیکنن؟ میشناسنشون، ازشون قدرت میگیرن. و اینجاست فرق بین آدم قدرتمند و آدمای معمولی. الان میشه خودتون میگین چرا بیشتر مردم نمیفهمن؟ چون سخته. تو خودت میتونی بعد تاریک تو به دیگران نشون بدی؟ حتی میتونی به خودت نشون بدی؟ پس راه آسونش اینه که نقش بازی کنن، خود واقعیشون رو دفع کنن و همینجا رشدت، پیشرفتت، موفقیتت همینجا نابود میشه، متوقف میشه. بیشتر آدما ترجیح میدن یه ماسک بزنن رو صورتشون که مردم اونا رو بپذیرن و دقیقا همینجا اون سایه ها بعد تاریک کنترل رو دست میگیره. من از شما یه سوال دارم. البته سوال من این نیست که بعد تاریک داری یا نه، همه دارن. سوال من اینه تو فرار میکنی، انکار میکنی یا نه تبدیل میکنی به موفقیت؟ یا میذاری اون کنترل رو به دست بگیره یا تو کنترلش میکنی؟ کدوم؟ که خب این اتفاق برای همه میفته. من نمیگم یه نفر هیچ اتفاقی نیفته، نه، برای همه اتفاق میفته. و این که ما بذاریم این حسا بیشتر بشه به نظرم خیلی دردناکه. بخاطر اینکه کسی ناراحت نشه ما این حرفا نزنیم، این برای اون خوب نیست، این کارو نکنیم، آبرو این کارو نکنیم. اصلا زندگی چیزی شده که خودمون هم نمیتونیم باورش کنیم. بخاطر این چیزای مسخره داریم خودمون رو نابود میکنیم. پس من خودم دارم این کارو شروع میکنم چون دیگه برام مهم نیست، خودم مهمم. پس حواستون به خودتون باشه، نذاری این حسا تلمبار بشه و به کسی هم زیاد اهمیت ندین. زندگی خودتونه، خودتون باید تصمیم بگیرید. پس بخاطر همین نمیخوام ویدیو بعدی رو از دست بدی چون میدونم از این موضوع خوشت میاد. سابلاک یادتون نره و مراقب خودتون باشید. خدا نگهدار.